از دعا و استغفار و صلوات غفلت نکنید. دعا اونس شما رو با خالق هستی افزایش میده، ارتباط شما رو با خداوند متعال تقویت میکنه. دعا و مناجات اینجوره. استغفار، وقتی ما استغفار میکنیم در واقع به معنای این است که راه برگشت از خطا رو انتخاب میکنیم. ما همه اشتباهاتی داریم، خطاهایی داریم، گناهانی داریم. استغفار به معنای انتخاب راه برگشت از این خطاها و این گناهانه. شما میگید استغفر الله و اتوب الیه. اتوب الیه یعنی برمیگردم به سمت خدا. با خطا و با گناه از خدا دور شدم، حالا برمیگردم به سمت خدا.